تصور کنید در دنیای زندگی می‌کنید که در اون هر روز باید سخت‌تر از دیروز کار کنید تا فقط زنده بمونید. کارخانه‌ها دود می‌کنند و ثروتمندان در قصرهایشان غرق در تجملات هستند. در حالی که شما و میلیون‌ها کارگر دیگه در فقر مطلق به سر می‌برید. این دنیای قرن 19 بود، دنیایی که کارل مارکس را شکل داد. مردی با ریشی پرپشت و چشمانی نافذ که می‌خواست دنیا رو تغییر بده. او نه یک فیلسوف معمولی بلکه یک آتش زیر خاکستر بود. کسی که با قلمش انقلابی به پا کرد. انقلابی که قرار بود به کابوس کاپیتالیسم پایان بده و رویایی از برابری مطلق بسازه. اما چی شد که این رویای زیبا به یک شکست تبدیل شد؟ چه اتفاقی افتاد که ایده‌های درخشان مارکس در عمل به شکست‌های فاجعه‌بار منجر شدند؟ در این ویدیو ما به سراغ زندگی پرفراز و نشیب کارل مارکس میریم و از اون مهمتر به این سوال اساسی پاسخ میدیم که چرا مارکسیسم شکست خورد. کارل مارکس در سال 1818 در شهر تریر آلمان متولد شد. او در خانواده ثروتمند و تحصیل کرده بزرگ شد و در دانشگاه‌های معتبر به مطالعه حقوق و فلسفه پرداخت. اما خیلی زود از فلسفه صرف فاصله گرفت و به سمت تحلیل‌های سیاسی اقتصادی کشیده شد. مارکس شاهد فقر، استثمار و بی‌عدالتی بود که در دل انقلاب صنعتی شکل گرفته بود. او معتقد بود که تاریخ بشر چیزی نیست جز تاریخ مبارزه طبقاتی، طبقه کارگر در مقابل طبقه سرمایه‌دار. در پاریس با فردریش انگلس آشنا شد، کسی که بعدها مهمترین همکار و حامی مالی او لقب گرفت. همکاری این دو نفر شاهکارهایی مانند بیانیه‌های کمونیست و کاپیتال را به وجود آورد. در بیانیه سیاسی برنامه‌ای کمونیست، مارکس و انگلس یک شعار انقلابی دادند: کارگران جهان متحد شوید. آنها پیش بینی کردند که سرمایه‌داری در نهایت به دلیل تناقضات درونیش فرو خواهد پاشید و طبقه کارگر قدرت را به دست خواهد گرفت و جامعه بدون طبقه و بدون مالکیت خصوصی ایجاد خواهد شد. چرا پیش‌بینی‌ها غلط از آب درآمدند؟ با وجود محبوبیت چشمگیر ایده‌های مارکس، چرا مارکسیسم در عمل موفق نشد؟ دلایل این شکست پیچیده‌اند، اما میتونیم اون رو به 3 بخش کلیدی تقسیم کنیم. 1. پیش‌بینی‌های اقتصادی اشتباه. مارکس پیش‌بینی کرد که با پیشرفت سرمایه‌داری، فقر کارگران بدتر و بدتر خواهد شد و در نهایت آنها چیزی برای از دست دادن نخواهند داشت جز زنجیرهایشان. اما چه اتفاقی افتاد؟ در بسیاری از کشورهای غربی، دولت‌ها به تدریج حقوق کارگران را افزایش دادند، بیمه‌های درمانی و بازنشستگی را فراهم کردند و به طور کلی سطح زندگی را بهبود بخشیدند. این اقدامات باعث شد تا شور انقلابی طبقه کارگر فروکش کند. مارکس تحولات داخلی سرمایه‌داری را دست کم گرفته بود. 2. نادیده گرفتن ماهیت انسان. مارکسیسم انسان را موجود صرفاً مادی می‌دونست و بخش معنویات و اخلاق را در او نادیده می‌انگاشت. او انگیزه اصلی انسان را منافع اقتصادی معرفی می‌کرد و پیشنهادات او برای رسیدن به اهداف اقتصادی منجر به محدود کردن یا نادیده گرفتن برخی آزادی‌های فردی و اخلاقیات فردی و اجتماعی شد. به نظر شما آزادی‌های فردی و اخلاقیاتی که باید فدا می‌شدند چیا بودند؟ مهمترین مورد این بود که در سیستم‌های کمونیستی مالکیت خصوصی بر ابزار تولید مثل کارخانه‌ها، مزارع بزرگ و معادن، در بسیاری موارد حتی مالکیت خصوصی زمین و املاک شخصی لغو یا ملی اعلام شد. حق مالکیت بر چیزی که فرد با زحمت به دست آورده یا به او ارث رسیده، در بسیاری از جوامع و فلسفه‌ها یک حق اخلاقی به حساب میاد. سلب این حق بدون رضایت و با اجبار دولتی از این دیدگاه اخلاقی زیر سوال میره. دومین مورد این بود که در اقتصاد کمونیستی برای جلوگیری از بحران‌های اقتصاد سرمایه‌داری و توزیع منابع بر اساس نیاز و همچنین تضمین اشتغال و نیازهای اساسی برای همه، دولت تصمیم می‌گرفت که چه کسی در چه رشته‌ای تحصیل کنه و در کجا مشغول به کار بشه. این به معنای محدود کردن شدید آزادی فردی در انتخاب مسیر زندگی و حرفه بود که در نتیجه آزادی کارآفرینی و تجارت هم محدود می‌شد.
هر گونه فعالیت اقتصادی خصوصی کارآفرینی برای سود شخصی ممنوع یا به شدت بایکوت میشد. این یعنی آزادی افراد برای ایجاد کسب و کار، نوآوری، تجارت به شیوهی که خودشون صلاح می‌دیدن از بین میرفت. اما در مورد آزادی مصرف و تولید نیز مشکل ایجاد شد. دولت تصمیم می‌گرفت که چه کالاهایی و به چه مقداری تولید بشه و مردم چه چیزی مصرف کنند. این محدودیت در انتخاب و تنوع کالاها آزادی مصرف کننده را سلب می‌کرد. اخلاق رقابت و خلاقیت نیز دچار اختلال می‌گردید. اگرچه رقابت میتونه مضر باشه، اما در نبود اون انگیزه برای نوآوری، خلاقیت و تلاش بیشتر برای پیشرفت شخصی و اقتصادی کاهش یافت. سومین مورد نقض آزادی و اخلاق، محدودیت شدید آزادی‌های بیان و تشکل بود. هدف حفاظت از انقلاب، حفظ یکپارچگی ایدئولوژیک و تضمین‌گذار به جامعه سوسیالیستی بود. اما آزادی بیان و مطبوعات برچیده شد. هر گونه انتقاد از حزب حاکم، ایدئولوژی کمونیستی یا رهبران ضد انقلابی تلقی شده و به شدت سرکوب می‌شد. روزنامه‌ها، رادیو و تلویزیون همگی تحت کنترل شدید دولت بودند و فقط آنچه حزب صلاح می‌دید منتشر می‌شد. البته قسمتی از این سرکوب‌ها مربوط به ماهیت پیچیده و گاهی شرورانه انسان هست که مارکس آن را نادیده گرفت. او فراموش کرد که قدرت می‌تونه فاسد کنه. در کشورهای مانند شوروی و چین که ایده‌های مارکسیسم رو پیاده کردند، قدرت در دستان یک حزب یا یک دیکتاتور متمرکز شد. نتیجه چه بود؟ سرکوب مخالفان، کشتارهای جمعی و از بین رفتن آزادی‌های فردی. همونطور که می‌بینیم اگرچه مارکسیسم از ابتدا با هدف رهایی انسان و ایجاد جامعه‌ای عادلانه شکل گرفت، اما در عمل و به ویژه در تجربیات قرن 20 برای رسیدن به اون آرمانشهر اقتصادی بهای سنگینی از آزادی‌های فردی و اخلاقیات اجتماعی پرداخته شد. این همون تفاوت بین تئوری و واقعیت هست که همیشه در مباحث سیاسی و اجتماعی مهم هست. آخرین عامل شکست نظریه مارکس این بود که او پیش‌بینی کرده بود که انقلاب در کشورهای صنعتی پیشرفته مانند آلمان و بریتانیا اتفاق خواهد افتاد، جایی که طبقه کارگر بزرگتر و سازمان یافته‌تر بود. اما اولین انقلاب مارکسیستی در کشورهای عمدتاً کشاورزی و غیر صنعتی مانند روسیه و چین رخ داد. این کشورها فاقد زیرساخت‌های لازم برای یک جامعه سوسیالیستی بودند و رهبران اونا برای ایجاد تغییرات مجبور به استفاده از خشونت و زور گردیدند. کارل مارکس در سال 1883 در لندن درگذشت، در حالی که بسیار از پیش‌بینی‌هایش هنوز محقق نشده بود. او نتونست شکست ایده‌هاش رو ببینه، اما میراث او برای همیشه باقی موند. امروز ما میتونیم از مارکسیسم درس بگیریم. یک ایده هر چقدر هم که زیبا و انسانی به نظر برسه، اگه ماهیت پیچیده انسان، قدرت و اقتصاد رو نادیده بگیره، میتونه به فاجعه منجر بشه. مارکس به ما یاد داد که نباید نسبت به بی‌عدالتی و فقر بی‌تفاوت باشیم. اما شکست ایده‌هاش به ما آموخت که راه رسیدن به عدالت با دیکتاتوری و خشونت ممکن نیست. شاید مارکسیسم در عمل شکست خورد، اما سوالاتی که مارکس مطرح کرد هنوز هم مهم هستند. چگونه میتونیم دنیای عادلانه‌تر بسازیم؟ آیا سرمایه‌داری تنها راه است؟ اینها سوالاتی است که هر کدوم از ما باید به اونها فکر کنیم.